سلام بچه ها، امروز اومدیم نصب یه VPN خفن رو بهتون نشون بدیم که هر برنامه مثل اینستا، یوتیوب، خلاصه کلش آف کلنس، هر برنامه‌ای که با VPN باشه رو واسهتون میاد. حالا بریم مثل سرعتش نگاه کنیم. مثلا میریم تو از خونه، چون من نت هم میذاره ضعیفه. نکنیم میخوایم با هم دیگه قاش عکس به همین دیشب داشتیم با سرعت واسهتون میاره. بریم VPN. وای چرا آخه میدید 80 میلیون پول میده 24 اورتو را میخرید بیا ببند اکوباش ببخشیم. بریم اوضاع یوتیوب واسه ببینیم اصلا شما VPN دیده بودین که به سرعت یوتیوب رو بیاره. بچه اینجا یوتیوب میاره. بچه اینو سیف کنیم اگه دیدین. اکانتشو من یه بار گرفتم. خب بچه وقتی اینو گرفت بریم ببینیم اوضاع یوتیوب چطوره. این تو کانال چیزی من حالا نتم ضعیفه به خاطر این. حالا بچه ول کنین. یه وبلاگ هم اومد. این وبلاگ ببینین اگه بیاد این 6 تا لایک خورده فکر کنم. نه این 7 تا، این 6 تا، اینا کلا آهنگن. این اولین ویدیو منه. حالا فعلا ولش کن. خب بچه 4 مشترک، یعنی 4 دنبال کننده، 8 ویدیو و اینا دیگه. خب بچه بذارش مطلب بریم سراغ ویدیو. خب بچه شما ببخشید بچه شما من این رو بیارم پایین. این عبارت رو عکس میگیریم. خب بچه یه ذره بهتون فرصت میدن، بعد زوم میکنین روش. خب تو عکس زوم میکنین روش. بعد الان من بچه با اون VPN همون میریم تو فروشگاهتون. وقتی رفتین تو فروشگاه میان اینجا. من اونو سرچ کردم کوش ایناش. بچه اونو سرچ کردم و وقتی بریم این چیه؟ موزگوشی رو گذاشتم. وقتی بچه رفتیم داخل اون اینجا 2 تا چیز میاد. اولی نه دومی رو اینو سرچ میکنین. خب بچه وقتی اینو سرچ کردین باسه تو اینجا یه گزینه میاد. اینجا نوشته بچه موبایل کنین دانلود وقتی اینجا دانلود میاد. اینجا دانلود رو میزنین. این دور این یه دایره میاد. آروم پول میشه تا برسه به 100. وقتی رسید به 100 یه ذره طول میشه تا لود شه. اینطوری یه خط سفید دورش میبینه و باز شما میزنید. حالا من چون قبلا توی اینجا یه چی بود اسمش یه گزینه آبی رنگ میاد، یه گزینه سفید. آبی رنگ رو میزنیم وارد VPN میشیم و همینطور که میبینین من بچه اولین بار بزنید رو این اولیه من گذاشتم رو این اولین بار. خب اولین بار که رو اولیه سال نیا کنیم من میزنم رو اولیه. بعد یه ذره قطع شد گذاشتم رو آلمان بهتر بود. حالا اینو ببینیم شاید یه ذره زودتر بگیرم. اوکی. خب بچه دیگه همین بود. اگر خوشتون اومد لایک کنین، کامنت بزنین، پیجمون رو دنبال کنین تا برسیم به 10 نفر و آموزش خفن شیدر زئوس برای موبایل رو بذارین. خداحافظ.